به نام خداوند یکتاوا با عرض سلام به مجموعه خبرهای افغانستان منطقه و جهان است. شمشاد نیوز خوش آمدید. امروز دوشنبه 8 حمل سال 1401 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 28 مارچ سال 2022 میلادی. سرخط خبرها. برگزاری نشست چین پیرامون افغانستان تا پایان هفته جاری. کشورهای منطقه وضعیت فعلی افغانستان را به بحث خواهند گرفت. بررسی خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان، کمیسیون تعیین شده 4 سال فعالیت خواهد کرد. و روسیه در تلاش تجزیه اوکراین، مسکو می‌خواهد اوکراین را به دو بخش تقسیم کند. ضیاء داوود هستم با تفصیل خبرها. چین آمادگی‌های را برای برگزاری کنفرانس در رابطه با افغانستان اتخاذ کرده است. قرار است وزرای امور خارجه کشورهای همسایه در نشست پیرامون چین گرد هم جمع شوند و امیرخان متقی سرپرست وزارت امور خارجه امارات اسلامی به نمایندگی از افغانستان به بیجینگ خواهد رفت. اما انتقادها طوری هستند که نشست‌های منطقوی و بین‌المللی که از 8 ماه گذشته به این طرف پیرامون افغانستان برگزار شده هیچ نتیجه ملموسی را نداشته است. کارشناسان می‌گویند تا زمانی که طالبان خواست‌های جهانی را نپذیرند و آجندای خوبی را اختیار نکنند، چون این نشست‌ها در رابطه با افغانستان هیچ سودی نخواهند داشت. قرار است بیجینگ در اواخر هفته جاری نشست را به سطح کشورهای منطقه برگزار کند. این نشست با میزبانی چین پیرامون وضعیت افغانستان و منطقه برگزار می‌گردد. کمیر خان متقی سرپرست وزارت امور خارجه امارات اسلامی نیز به آن دعوت شده است. ارتباطات میان کابل و بیجینگ تا حد زیاد بهبود یافته و چین در سطوح بین المللی به نحوی از طالبان حمایت کرده که از چند به این طرف در نشست ها از امریکا خواسته است تا سرمایه های منجمد شده افغانستان را آزاد سازد. پس از حاکمیت طالبان برگزاری کنفرانس ها به سطح منطقه و جهان در رابطه با افغانستان افزایش یافته، همایی تاثیر روی وضعیت فعلی نگذاشته است. کارشناسان میگویند که خارجیان نفع بیشتر از این چنین نشست ها به دست می آورند، اما در صورتی که طالبان اجندا و استراتژی های موثر را آماده کنند، خواهند توانست سود را به دست بیاورند. ده وادونه پرگت خامخال داری او خپل مخ ته ځان رسې او افغانستان باید دوی ګټې په پام کې ولري. او بلې خوا ته تر چې افغانستان یو حقوقي نظام جوړ نه کړي او مثلا موقت ادارې نه تېر په جمع د سمه اداره رانولي او همداسې د نړیوالو شرایطو غاړه کې نه دي، دا غونډې که په وروسته جوړېږي یا اوس په چین کې دا غونډه جوړېږي، فکر نه کوم چې کومه خاصه پایله د افغانستان لپاره ولري. چین که مایل به سرمایه گذاری بر معادن افغانستان دارد، سیاست خارجی اش را اقتصادی محور بر افغانستان طرح‌ریزی کرده و ارتباطات خوبی را نیز با طالبان برقرار کرده است. تا هنوز حکومت امارات اسلامی را بر رسمیت نپذیرفته است. خواست های چین نسبت به رقباش از افغانستان فرق بیشتر ندارد. این کشور نیز بر تشکیل حکومت همشمول در افغانستان تاکید دارد و از طالبان می خواهد تا به قوانین بین المللی احترام بگذارد. د چین له ناسته د طالبانو مستقیمه هیله دا ده چې دوی په رسمیت وپیژندل شي، لیکن د دوی وروستي تصامیمو ښایي دغه فاصله یو څه اوږده کړې وي او یو څه یې لرې کړې وي، او په دې غونډه کې دا مسله حل نه شي. لیکن د بشري مرستو مسله، د افغانستان د جغرافیایي موقعیت او د هغې د ارزښت مسله او تر څنګ یې د اقتصادي پرمختګونو مسله ښایي په دې غونډه کې بحث ورباندې وشي. تر څنګ چین د دغسې غونډو په دایرولو سره غواړي چې د افغانستان له قضیې یو طرف ته پاتې نه شي او خپل ارزښت په دغسې غونډو سره وښیي. کابل که هفته گذشته میزبان وزیر امور خارجه چین بود، امارت اسلامی با ابراز اطمینان از نگاه امنیت از این کشور خواستار سرمایه گذاری در افغانستان شده است. معدن مس عینک افغانستان که یکی از پروژه های بزرگ برای چین است، استخراج آن بعد تأخیر افتاده و مشکلات موجود در قرار آن تا هنوز حل نشدند. طالبان تا حد زیاد تلاش دارند در چین نشست های را برای کسب مشروعیت جهانی خود لابیگری کرده و ارتباطات را با کشورهای مختلف برقرار کنند. اما کارشناسان میگویند تا زمانی که طالبان شرایط پیشنهادی جامعه جهانی را نپذیرد، چنین نشست ها به جای نخواهند رسید.
زه فکر کوم په اصل کې طالبان ډېر روسیا او چین سره نږدې سوله او دا طبیعي خبره ده چې امریکایان طالبان افغانستان ته راوسته قدرت باندې ورسوله. نو امریکا نه غواړي چې طالبان چین او روسیې سره دومره تعامل ولري، هغه هم په داسې وخت کې چې د دوی په مابینځ کې یوه شخړه او جګړه او لانجه روانه ده. وزرای امور خارجه چین، پاکستان، ایران، افغانستان، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان و روسیه به نشست چین دعوت شده. اما از وزیر امور خارجه هند تا هنوز برای اشتراک در این کنفرانس دعوت نشده. حالا دیده شود که نشست چین چه نتایج را برای افغانستان به همراه خواهد شد. کنگرس امریکا خروج نیروهای امریکایی را از افغانستان بررسی می کند. کنگرس امریکا به کمیسیون 16 نفری 4 سال فرصت داده تا دلایل خروج از افغانستان، منافع و نواقص را در زمینه بررسی کند. کارشناسان به این باورند که امریکا این کمیسیون را به هدف قانع سازی شهروندان خود و جامعه جهانی ایجاد کرده است. کانگرس امریکا عوامل را بررسی می کند که آنها را به خروج از افغانستان مجبور ساخته است. کانگرس امریکا به هدف این کار یک کمیسیون 16 نفری را ایجاد کرده و به آن 4 سال وقت سپرده که تمامی بررسی های خود را تکمیل سازد. 16 عضو تعیین شده این کمیسیون از سوی کانگرس 4 سال فرصت دارند که از ماه جون سال 2001 تا ماه اگست سال 2021 فعالیت های نظامی، استخباراتی و دیپلماتیک امریکا و متحدانش را بررسی کند. این افراد خروج نیروهای امریکایی از افغانستان و آنان را نیز بررسی خواهند کرد. بانک شمار این کار را ناوقت می خوانند، اما می گویند که شاید یگانه هدف آن درس گرفتن از جنگ 20 ساله افغانستان از ناتو و امریکا باشد و این موقفی است که هر دو جانب روی آن تاکید ورزیدند. این کمیسیون اگر بای پارتیزن باشه، یعنی فراحزبی باشه، بر از ایست که درس ها را بیاموزند که چی گپ شد در افغانستان. اما رفتن امریکا از افغانستان عمیق تر است، تنها از مسئله افغانستان که فراتر است، اینا منطقه را ترک کرده. از سوی دیگر نظریات این است که امریکا مردم خود و جهان را به این قانع می سازد که خروج آنها از افغانستان یک موفقیت سیاسی و نظامی بود. د دې لپاره چې دوی بیرته دا وشي کولای حد اقل دغه ذهنیتونه، نړیوال ذهنیتونه راوړوي، داسې یو کمیسیون جوړوي تر څو دوی نړۍ ته ووایي چې حد اقل امریکا په افغانستان کې کوم موارد چې ول هغه ته لاسرسی پیدا کړی ولې دننه. حتی دام داسې تحلیلونه دي چې کیدای شي امریکا ټوله پړه په پخوانیو چارواکو واچوي. اما به اساس گزارش ها در ایجاد این کمیسیون در رابطه با تلفات ملکی در افغانستان ذکر نگردیده و ایجاد این چنین کمیسیون ها برای افغانستان هیچ سود نخواهد داشت. کانگرس امریکا برای بررسی دلایل خروج نیروهای امریکایی از افغانستان در حال کمیسیون ایجاد می کند که حضور نظامیان آنها در اول سپتامبر سال گذشته به پایان رسید. جمهوریت سقوط کرد و امارت اسلامی به قدرت رسید. وزارت صحت عام روز جهانی مبارزه با توبرکلوز را برگزار کرد. مسئولان صحی میگویند که نزدیک به 900 مرکز صحی را برای تداوی افراد مبتلا به توبرکلوز در سراسر کشور فعال ساختند. این وزارت میگوید با آنکه سطح مرگ و میر بیماران توبرکلوز نسبت به سالهای قبل کاهش یافته، اما این آمار از 10,000 در سال پایین نیامده است. 24 مارچ روز جهانی مبارزه با توبرکلوز است. وزارت صحت عامه افغانستان نیز این روز را با تأخیر 4 روز برگزار کرده و مقام‌ها در نشستی که به همین مناسبت برگزار شده بود بر مبارزه جدی، آگاهی دهی عامه و حمایت جامعه جهانی با سکتور صحی افغانستان تأکید کردند. مسئول تداوی و کنترل وزارت صحت عامه می‌گوید که دارو و وسایل تکنیکی صحی را در سراسر کشور در اختیار دارند و تداوی بیماری توبرکلوز در 852 مرکز صحی رایگان است. په ټول هیواد کې د ټی بی د تشخیص او تداوی لپاره د توبرکلوز کاغه پلمونری وی کاغه اکسترا پلمونری ټی بی وی دغه د تشخیص او تداوی لپاره موږ 825 صحی روغتیایی مراکز لرو. چې نور بیا هغه پر ریفرل سیستم سره ورځي. په دغو مرکزونو کې د تداوی یا درملنه هغه وړیا ده، نه له چانه د معایناتو پیسې اخیستل کیږي، نه هم له چانه تشخیص پیسې اخیستل کیږي، نه هم له چانه دوایی پیسې اخیستل کیږي. دغه ټول خدمات د هغوی لپاره وړیا یا مفت دي.
مسئولان میگویند که بخش امدیار را به بیمارانی که در وضعیت وخیم قرار دارند در ولایت‌های کابل، ننگرهار، قندار، هرات، پکتیا و بلخ فعال ساخته که همکنون 459 بیمار را در این مراکز در بستر دارند. همدارنگا امدیار دی واقعات و دی تشخیص لپاره و طول ولایتونو که د افغانستان په څلور دیرش ولایتونو کې د جین اکسپرت په نوم باندې پرمختللي تشخیصي وسایل نصب شوي دي چې دا هم د ټولو هیوادوالو په خدمت کې دي. په کابل، هرات، بلخ، کندهار، کندوز، پکتیا، ننګرهار کې مونږ د ایم ډی آر واردونه لرو، یعنی هغه ناروغان چې هغوی د مختلفو دواګانو د توبرکلوز سره مقاومت خودره ده یا ملتی ڈرگ ریزیسٹانت دی پا دو او ولایتونو که منگا الحمدلله فعال واردونه لرو. رئیس بخش بیماری های ساری و کنترل وزارت صحت عامه میگوید که بنابر مشکلاتی که از قبل وجود داشت تا هنوز به هدف تعیین شده نرسیدند، اما پلان های را نیز برای مبارزه با تبرکلوز روی دست دارند که عملی خواهد شد. چون مر کمی لستر اولین درلودنیه په تیر کال کې او یا څه مشکلات مو درلودل. موږ هم په خپل وار نن په دغه ورځ کې چې تاسې زموږ سره ګډون کړی دی، موږ هغه خپل څه چې مو مسؤلیت و تر یو حده پورې مو هغه ته کوشش کړی دی چې ځان ورته ورسوو، لاسته راوړنې لرو انشاءالله. خو هغه ادب چې موږ باید ترلاسه کړی وای د بعضې مشکلاتو په وجه باندې مونه دی ترلاسه کړی. مسئولان میگویند که تبرکلوز سالانه از 10 تا 11 هزار تن را در کابل به کام مرگ میکشاند، در حالی که این آمار در سالهای قبل از 20 تا 21 هزار میرسید. این مسئولان میافزایند که سطح مرگ و میر این بیماری 50% کاهش یافته و از یک سال گذشته به این طرف 50 هزار بیمار تبرکلوز را تداوی کردند. ما سالانه در حدود 10 تا 11 هزار وقت تلفات داریم. سال قبلی واقع تلفات ما در حدود 20 تا 21 هزار بود. حالا بسیار سطح تلفات ما پایین آمده و البته اکثرا امی مریضایی را که ما بر شما گفتیم یا زیر تداویستن که ما للای الهم نسبت به آمار جهانی در موفقیت تداوی ما بلند است، یعنی 92% تا 94% مریضای ما تداوی شده. مسئولان برنامه ملی مبارزه با تبرکلوز از تمامی حامیان خارجی سکتور صحی قدردانی کرده میگویند که وزارت صحت منوز هم نیازمند کمک و همکاری آنان است. تبرکلوز به تاریخ 24 سال 1882 کشف گردید که امروز از میان 10 بیماری های ساری در جهان قابل تداوی به شمار می رود. زنان نیز شامل در حدود 3 میلیون افراد معتاد به مواد مخدر در افغانستان هستند. فعالان صحی میگویند که علاوه بر زنان، حتی برخی از کودکان، نوجوانان و افراد باسواد نیز در میان معتادان مواد مخدر شامل شدند. مسئولان در شفاخانه ابن سینا میگویند که 1800 معتاد مواد مخدر را تحت تداوی قرار دادند که 850 تن آنان به زودی بهبود یافته و به خانه هایشان فرستاده خواهند شد. اینان بعد جه ها چند معتادین مواد مخدرند که در جریان چند ماه گذشته شهر کابل و شماری از ولایات به هدف تداوی به شفاخانه هزار بستر ابن سینا انتقال داده شدند. رئیس این شفاخانه تا یک کنفرانس خبری گفت با استفاده از تمامی امکانات کوشش میکند که تداوی بهتر بیماران را نماید. مولوی عبدالناصر میگوید تداوی به صدها تن را نموده و به زودی به خانه های خود برخواهند گشت. مګه چاوال مریضان راشي مګه پاول مریضان باندې تقریبا 15 ورځې کار کو چې هغه وخت کې دوی لپاره ډېر مشکلات وي، مثلا کانګي کوي، دماغي مشکل ورته جوړيږي او د دوايي لاندې وي. دنا ورځې بیا موږ 15 ورځې بیا متوسط تغلر ورته او د هغه ورځې 15 ورځې تغې چې پورا شي نو بیا تقریبا موږ دوی د روغتیا په حالت کې ښه شي جوړ شي بیا د آینده لپاره موږ دوی کورونو ته مثلا لګو. تقریبا اوس موږ چې آمده کړي دي چې دوی کورون ته ولیږو، ولایتو ته تقریبا 800 څو کسان دي چې هغه انشاءالله موږ کورون ته رسختو. بهبود یافتگان میگویند تداویشان به وجه احسن در شفاخانه صورت گرفته و آماده هستند که به خانه های خود برگردند. تقریبا 2 ماه است که همیشه تحت تداوی قرار گرفتیم و کوشش میکنم که همیشه به شکل رضاکارانه اگر نیاز باشه ما همیشه تداوی خود را دوام میتم
وقتی که مطمئن شدم باز بخیر به خانه و کاشانه خود برمیگردم، هم خدمت برای فامیلی خود و هم برای اجتماع و جامعه خود. اوس منگه بالکل جوړی دو باندې خپل نوې ژوند ته داخل شوی او خوشاله شفاخانه دی رهبرینه نور ټول امکانات موږ ته مهیا کړی. در شفاخانه معتادین این فرد نجیب الله نام دارد. از 3 ماه گذشته به این سو در این شفاخانه بستری است و میگوید کارمند وزارت عدلیه نظام پیشین و استاد زبان انگلیسی در یکی از مراکز خصوصی است. نجیب اکنون میگوید به تمام معنا وضعیتش بهبود یافته و از رهبران شفاخانه میخواهد که اجازه رفتن به خانه را برایش بدهند. پروسه تداوی ما برای 45 روز اول ختم شد و فعلا ما بلا تکلیف هستم، هیچ معلوم نیست که ما چرا رخصت نمیشم. ما بعد از چون یک مخود معلم زبان انگلیسی هستم و کسی که خصوصا مریضای معتاد مخدر که هستن با سگی با ذهن و تصمیم خودشان داره، وقتی بعد از 15 روز مرحله دیتاکسیفیکیشن یا سمزدایی اگر یک مریض خودش تصمیم بگیره که از مواد مخدر دور شوه، او دیگه معتاد گفتن همیشه، او روز به روز جور شده میره، روز به روز خوب شده میره. نجیب الله اکنون با 5 زبان پشتو، دری، انگلیسی، عربی و اردو روان صحبت می کند. ازدواج کرده و 5 دختر دارد که دختر بزرگش محصل پنتون کابل می باشد. من خوشبختانه بگم که خودم تصمیم گرفتم که بیایم اینجا خود تداوی کنم. من با پای خدا آمدم اینجا 3 ماه پیش، سوال زمستان بود. آمدم به تصمیم خدا گرفتم که من دیگه مواد مخدر استفاده نکنم و با رسیدگی به اولادای خود کنم. من 5 اولاد دارم، 5 دخترک دارم که ماشاءالله دخترک کلانم پارسال در طب استوماتولوژی کابل را یافت و دخترک های دیگه متعلم است که می خواهیم که یک پدر بسیار خوب باشم و بتانم که یک معلم خوب بر اول به اولاد خود و بعد از او به جامعه باشم. در این شفاخانه معتادین تازه از سوی کشور ترکیه به همکاری موسسه تیکا برای معتادین یک حوضی آب‌بازی و پارک تفریحی به بهره برداری سپرده شد. رئیس موسسه تیکا میگوید این موسسه در آینده هم به کمک های خود ادامه خواهد داد. امکان آن وجود داشت که همراه با تحول سیاسی موسسه تیکا هم مانند سایر موسسات به فعالیت های توقف دهد، اما این گونه نشد و ما کارهای خود را به شکل عادی به پیش میبریم. موسسه تیکا با مثل گذشته به خدمات خود در بخش‌های صحی و تعلیمی به افغان‌های ادامه خواهد داد. به گفته مسئولین شفاخانه هزار بستر ابن سینا در کابل، 3.5 میلیون معتاد از حکومت گذشته برایشان باقی مانده که 850 هزار آن زنان هستند. پس از درگیری‌های طولانی و فقر، خشکسالی نیز زندگی افغان‌ها را به چالش کشانده است. نبود و یا هم عدم دسترسی به آب پاک در مناطق دوردست کشور از مشکلاتی است که افغان‌ها با آن مواجه هستند. عدم مدیریت آب‌های کشور و استفاده نامطلوب از آن عواملی هستند که زندگی میلیون‌ها افغان دهقانان و مالداران را متاثر ساخته است. بانک افغانستان آب‌های جاری و منابع زیرزمینی زیاد دارد، اما خشکسالی هنوز هم زندگی را بر میلیون ها افغان دهقانان و مالداران دشوار ساخته است. خشکسالی و عدم مدیریت آب‌ها از عوامل کمابی به شمار می روند. اما وزارت زراعت، آبیاری و مالداری می گوید بانک خشکسالی امسال افغانستان بیشتر خواهد بود. تلاش دارند تا این مشکل را حل کنند. په تیرو کلونو کې وچکالیو د کرنې پر سکتور باندې ډېر منفي تاثیرات کړي دي او بزګران او مالداران د وچکالیو څخه ډېر متضرر شوي دي. د کرنې اوبو لګولو او مالداري وزارت و دې ته ژمن دی چې هر هغه څه چې په وس او توان کې لري د دغو ضایعاتو د پوره کولو دپاره د خپل ولس سره شریک کړي. خشکسالی همچنان باعث شده تا هزاران تن در ولایت مختلف از محلات خود بیجا شوند. اما وزارت امور مهاجرین و عادت کنندگان میگوید تلاش های را آغاز کرده تا مشکلات بیجا شدگان را حل و سهولت های را برای انتقال آنان به محلات اصلیشان فراهم سازد. مونږ ژمن یو چې دغه واقعات را منځته کیږي نو مونږ دې ته پوره تیاری لرو چې د دې مخنیوي وکړو. د وچکالۍ د وجې نه چې څوک متضرر کیږي او بې ځایه کیږي د هغوی لاسنیوی وکړو. په دې برخه کې موږ سره مؤسسات چې کوم همکاره مؤسسات د هغوی هم ژمنې کړي دي. این در حالی است که ملا عبدالغنی برادر، معاون اول رئیس الوزراء، 2 روز قبل در افتتاح جشن دهقان گفته بود که حکومت امارت اسلامی متحد به مهارسازی آبهای افغانستان است. کانالو تمام فکر دی
د وبو بندېدو ته مو ان شاء الله اراده ده. نو دغه صادرات واردات د دنیا سره دې ته مو اراده ده چې ان شاء الله ډیر پرمختګ به وشي. خشکسالی هزاران خانواده را در بادغیس، غور، هرات، فرا و زابل از محلاتشان بیجا ساخته و این امر باعث گردیده تا افرادیات شده از اکثریت سهولت های زندگی محروم شوند. حال هم فشرده چند گزارش دگر. وزرای امور خارجه 21 کشور بر بازگشایی هر چه زودتر مکاتب دخترانه در افغانستان تاکید دارند. علاوه بر کشورهای کانادا، استرالیا و بریتانیا، وزرای امور خارجه 17 کشور دیگر نیز خواستار بازگشایی مکاتب دخترانه در افغانستان شدند. این کشورها در یک اعلامیه مشترک نسبت به مسدود شدن مکاتب دخترانه در افغانستان ابراز نگرانی کردند. در این اعلامیه از امارت اسلامی خواسته شد تا به تعهدات خود با جامعه جهانی و افغانها عمل کند. عالمان دین در هرات فتوایی را در حمایت از تعلیمات عصری و دینی دختران صادر کردند. مولانا خواجه جلیل الله مولوی زاده رئیس دارالعلوم علی ولایت هرات میگوید که دختران مطابق به ارزش‌های اسلامی اجازه دارند تا آموزش‌های دینی و عصری را فرا گیرند. پس از آن که طالبان بازگشایی مکاتب دخترانه را بالاتر از صنف ششم تا امرسانی متوقف ساختند، این اقدام آنان عکس العمل‌های تند را در داخل و خارج از کشور به بار آورد. باز هم یک کودک دیگر در ولسوالی موساقلعه ولایت هلمند به یک چای برمی عمیق افتاده است. مقام های محلی می گویند که تلاش ها برای نجات این کودک با همکاری باشندگان محل آغاز گردیده است. حادثات افتادن کودکان بچه های برمی عمیق از چند ماه گذشته به این طرف در کشور افزایش یافته که کودکان انگشت شمار از این چاه ها نجات یافتند. امارت اسلامی دستور داده تا در افر چاه ها دقت صورت گیرد و تدابیر باید اتخاذ شود که کودکان دچار چنین حادثات نگردند. اما طوری به نظر می رسد که این دستور تا هنوز عملی نشده است. 34 میل سلاحایی که به گونه قاچاقی به پاکستان انتقال می شدن از ولسوالی دوربابای ولایت ننگرهار کشف و ضبط گردید. مقام های امنیتی ولایت ننگرهار می گویند که این سلاحای سبک و سنگین را از منطقه بیربوره ولسوالی دوربابا به دست آوردند. امارت اسلامی نشرات خبری چینل های صدای امریکا و بی بی سی را از طریق تلویزیون های داخلی متوقف ساخت. مسئولان شبکه خبری بی بی سی می گویند نشرات خبری آنان از صفحات تلویزیون های افغانستان حذف شده است. طارق کفالا رئیس بخش زبان سرویس جهانی بی بی سی بر روز یک شنبه از طالبان خواست تا به تلویزیون های اجازه فعالیت دهد که نشرات بی بی سی از صفحات آنان به نشر می رسد. با این حال نشرات تلویزیون صدای امریکا در افغانستان منع قرار داده شده است. وزارت اطلاعات و کلتور میگوید که نشرات تلویزیون صدای امریکا در تضاد با پالیسی های امارت اسلامی قرار دارد. سرمایه گذاران مقیم در جرمنی به تولید برق آفتابی در افغانستان ابراز تمایل کردند. وزارت انرژی و آب میگوید که با سرمایه گذاران افغان مقیم در جرمنی دیدار کرده و آنان گفتند که آماده سرمایه گذاری بر برق آفتابی در افغانستان هستند. در یک خبرنامه این وزارت آمده است که این سرمایه گذاران افغان برای سرمایه گذاری در بخش تولید برق آفتابی ابراز آمادگی کرده و تاکید دارند تا نشست های بعدی در زمینه برگزار گردد. این در حال است که قبل از این نیز شماری از شرکت‌های داخلی و خارجی نسبت به سرمایه گذاری بر تولید برق آفتابی در افغانستان ابراز تمایل کرده بودند. با ابراز امتنان از همراهیتان و مجموعه خبرهای این ساعت و وقتتان خوش، خدا نگهدار.